خب، سلام دوستان. میدونم که شرایط خیلی سختیه. خیلی هم در واقع هیچ کس حوصله نداره به صحبت‌های طولانی گوش بده تو این شرایط بحرانی. تازه حالا اگه طولانی بشه آپلود کردنش هم به یوتیوب کار خیلی زمانبر و دشواریه با این وضع اینترنت. من سعی میکنم خیلی خلاصه اون نکاتی رو که احساس میکنم تو این شرایط لازم ما در مراقبت از خودمون و عزیزانمون بدونیم رو خدمتتون عرض کنم. چند تا نکته که در واقع مخفول مونده. خب، اول از مهمترین شروع بکنم. خب، به خصوص اون دوستانی که حالا این چند وقت توی تهران موندند و در معرض حادثه قرار گرفتن یا در اطراف حادثه بودن، خونه بغلشون رو زدن، خونه های نزدیکشون رو زدن. خب طبیعتا حال و روز خوبی ندارند و اطرافیان در جهت کمک به اونها میخوان یه کاری انجام بدن و گاهی اوقات این تصور مطرح میشه یا حتی توی شبکه‌های مجازی توسط برخی افراد گفته میشه که لازم اون آدم هایی که تو اون شرایط سخت بودن راجع به احساساتشون، تجربهشون تو اون شرایط سخت صحبت بکنن. مثلا در انفجار بوده، نزدیک انفجار بوده، ترس خیلی شدیدی داشته. اصلا این کار رو نباید بکنیم. اصلا نباید اون کسانی که استرس شدیدی رو تجربه کردن به خاطر اینکه یه حادثه انفجاری خیلی وحشتناک رو حاضر و یا ناظر بودند، باید بدونیم که این تجربه انقدر سهمگینه و انقدر بزرگه. اون احساسات و اون ترس و وحشتی که در اون فرد ایجاد شده خیلی از اوقات اونقدر شدیده که ترغیب اون فرد به خاطر اینکه تجربه خودش رو برای ما تعریف بکنه یا احساساتش رو بخواد مطرح بکنه میتونه به باز تولید اون استرس خیلی خیلی شدید منجر بشه. بنابراین اصل رو بر این بذاریم که وقتی یه نفر تازه در معرض یک رویداد خیلی پر استرسی مثل انفجار بوده، نخواهیم ازش که اون حادثه رو تعریف بکنه برای ما، نخواهیم ازش که اون احساسات رو ابراز بکنه، بلکه مهمترین چیز اینه که به اون فرد این واقعیت رو منعکس بکنیم که الان تو این لحظه در وضعیت ایمن و کم خطرتری در واقع قرار داره. این موقع خطر خیلی آنیه بلافاصله. این موقع ما خود فاصله میگیریم از خطر. اون آدم بیشتر از همه به امنیت و آرامش نیاز داره، نه به این که بخواد احساساتش رو راجع به اون تجربه دهشتناک بازگو بکنه. بنابراین نشون دادن این قضیه که زمان از اون رویداد گذشته، در مکانی هستی که دیگه اون خطر وجود نداره، توجهش رو به محیط اطراف بلافاصلش، نگاه کردن به زمین، نگاه کردن به دیوار، نگاه کردن به اطرافیان، هر چیزی که او رو وصل میکنه به اون موقعیتی که تو اون لحظه درجات نسبتاً خوبی از امنیت و آرامش رو داره، توجهش رو باید به اون جلب بکنیم تا اینکه اون آدم بتونه در واقع از اون استرس شدیدی که در واقع باهاش درگیر بوده یه مقدار ببینه که فاصله گرفته. یعنی دیدن یه واقعیتی که از اون واقعیت دهشتناکی که توش قرار داشته خیلی واقعیت بهتریه. بنابراین اینو یادمون باشه که ترغیب نکنیم آدم ها رو به بیان احساساتشون. اگرم شما میبینید توی روش های درمانی PTSD و اینجور مشکلات آدم ها رو ترغیب میکنن که به شکل سیستماتیکی احساسات خودشون رو و تجربه وحشتشون رو ابراز کنن، اول از اون این کار رو باید یه متخصص انجام بده. دوم از اون باید اون احساسات ته‌نشین شده باشن. یعنی باید یک مدت زمانی گذشته باشه از اون حادثه، اون فاجعه شدید، باید این مدت زمانی گذشته باشه و فرد امنیت خودش رو، آرامش خودش رو به دست آورده باشه تا اون وقت زیر نظر متخصص بتونه به اون تجربه سخت و وحشتناکی که داشته کم کم نزدیک بشه، بتونه اونا رو حذف کنه، پردازش بکنه تا حالش
بهتر بشه و این زمان میبره. گاهی اوقات خود همون زمان مشکل رو حل میکنه، گاهی اوقات نیاز به اقدامات درمانی هست. به هر حال الان تو این شرایط بحرانی وقت این نیستش که ما راجع به این مسائل فکر بکنیم و صحبت بکنیم. وقت اینه که در واقع یه حداقل هایی از امنیت و آرامش وقتی وجود داره آدم ها رو تو اون فضا قرار بدیم و توجهشون رو به خصوص اونایی که تو این شرایط سخت بودن به اون امنیتی که تو اون لحظه دارن توجهشون رو به اونها جلب بکنیم. خب نکته دیگه ای که در واقع حالا کاربرد گسترده تری داره به نسبت این داستان که برای اون دسته از هموطنای عزیزیه که حالا در معرض این انفجارها بودن یا عزیزی رو از دست دادن یا وحشت خیلی شدیدی داشتن، اینه که خب به خصوص اونایی که توی تهران یا شهرهایی که در معرض خطرن موندن، خب یه ترسی دائما باهاشونه و هر لحظه ممکنه یه اتفاقی بیفته، هر لحظه ممکنه یه انفجاری صورت بگیره. خب تو این شرایط ما وقتی توی فضایی هستیم که تو اون فضا دائما داریم با یک ترسی دست و پنجه نرم میکنیم، این ترس رو هر تلاشی که بخوایم این ترس رو خفه بکنیم اوضاعمون بدتر میشه. وقتی میگم خفه بکنیم یعنی چی؟ یعنی این که ببینید ما وقتی میترسیم پاسخ طبیعی هر موجود زنده‌ای در برابر ترس چیه؟ فرار. بنابراین سیستم بدنی و احساسی و فکری بسیج میشه برای اینکه فرد دست به عملی بزنه تا به موقعیتی خودش رو برسونه که اونجا قدری احساس ایمنی و مورد حمایت قرار گرفتن بکنه. خب حالا زمانی که شما تو این شرایط میاین با استفاده از یه سری فنون روانشناسی مثلا ریلکسیشن، مدیتیشن، سعی میکنید که این ترس رو تو خودتون آروم کنید تو شرایطی که در واقع جایی برای آرامش وجود نداره، هر لحظه ممکنه یه اتفاقی رخ بده، در واقع دارید اون پاسخ طبیعی که ارگانیسم شما، جسم شما و ذهن شما تو این موقعیت میخواد نشون بده اون رو دارید خفه میکنید. یا اگر بخوام به یه زبون دیگه خدمتتون عرض بکنم، زمانی که من میترسم خون بیشتری به سمت عضلات پای من میره و بدن من ماهیچه هاش و عضلاتش در یک فضایی قرار میگیره برای اینکه بتونه یک عملی رو انجام بده تا خودش رو به یک موقعیت ایمنی برسونه. حالا زمانی که من دراز میکشم روی تخت و سعی میکنم عضلاتم رو شل کنم یا اینکه سعی میکنم مدیتیشن بکنم تو این شرایط، جلوی اون پاسخ طبیعی که ترس میخواد در ما به وجود بیاره داریم میگیریم، به این حال ما رو بدتر میکنه. و شاید خیلی از آدمایی که تو این شرایط سعی کردن از این تکنیک‌ها استفاده کنن متوجه این واقعیت میشن که اصلا تو این شرایط این تکنیک‌ها کار نمیکنه. یعنی شما نمیتونی تو شرایطی که خطر واقعی و عینی وجود داره و هر لحظه ممکنه جون شما یا عزیزانتون در معرض خطر قرار بگیره بشینی روی تخت و سعی کنی که در واقع عضلات خودت رو آروم بکنی یا با نفس‌های عمیق سعی بکنی خودت رو آروم بکنی. نه، چنین چیزی جواب نمیده. اتفاقا ما باید اجازه بدیم که این ترس توی بدنمون جریان پیدا بکنه. اول باید این رو بدونیم که ترس یک پاسخ جسمانی، فیزیولوژیک و روانشناختیه. ترس یک پاسخ ذهنی و فکری نیست. اون پاسخهای ذهنی و فکری افکار ما هستن، نگرانی‌های ما هستن، نشخوارهای ذهنی ما هستن، یعنی اون فکرهای تکراری که همینجور به ذهنمون میاد. خب بنابراین وقتی صحبت از ترس میکنیم یعنی یه ارگانیسمی که تن و جونش به قول معروف بسیج میشه و خیلی هوشیار میشه برای اینکه هر چه زودتر خودش رو از خطر دور بکنه. خب حالا در موقعیتی هستیم که اجتناب از خطر به صورت کامل امکان پذیر نیست. حالا برخی از آدم ها سعی کردن که مکان زندگیشون و شهرشون رو ترک بکنن، خودشون رو به موقعیت آرومی برسونن. خب طبیعتا اونجا
آرامش بیشتری رو تجربه میکنن. شاید این تکنیک ها اونجا بیشتر جواب بده. و در شرایطی که شما توی شهر موندی و در معرض خطری، هرچی بیشتر اتفاقا این پاسخ طبیعی ترس که باعث میشه خودشو در قالب عضلات من نشون بده، یا اگر دقت کرده باشیم ما وقتی میترسیم یه حالت بیقراری پیدا میکنیم. یه حالت بیقراری انگار تن و جان ما داره به ما فرمان میده پاشو یه کاری بکن، خطر در واقع نزدیکه، یه اقدامی باید صورت بگیره. و فرض کنید شما در موقعیتی هستید که هیچ اقدامی رو نمیتونید انجام بدید. حداقل نکته اینه که ما ترمز نگیریم جلوی این فعالیت‌های حرکتی و حسی که توی بدنمون داره ایجاد میشه. مثلا اگه بخوام یه مثال ساده بزنم براتون، به جایی که بریم روی تخت دراز بکشیم و سعی کنیم نفس‌های عمیق بکشیم و عضلاتمون رو شل بکنیم، بهتره که راه بریم با یک سرعت مناسب، نه اینکه به صورت تکانشی با شتاب و با بیقراری راه بریم. نه، خیلی آروم راه بریم. درست مثل آدم ها که وقتی یه مشکلی دارن بلند میشن راه میرن و فکر میکنن. گویا اون راه رفتن ترس رو باعث میشه جریان پیدا بکنه توی عضلات شما، توی حرکت شما. در نتیجه ذهن یه مقدار آرومتر میشه در اثر فشار اون ترس و فرد وقتی که داره راه میره بهتر میتونه فکر بکنه. من قبلا هم در جاهای دیگه خدمتون عرض کردم کلا در مواجهه با مشکلات هیجانی و فکری و احساسی، شاید یا هر بحران احساسی به خصوص استرس هایی که ما باهاش مواجه میشیم، یکی از بهترین پاسخ هایی که میتونیم تو اون شرایط تو اون لحظه بدیم راه رفتنه. راه رفتن خیلی میتونه کمک بکنه برای اینکه اون ترس، اضطراب و استرس شروع به جریان پیدا کردن و هضم شدن و پردازش شدن در سطح جسم و جان ما قرار بگیره. اگر این کارها رو نکنیم، اگر جلوی ترس رو بگیریم و نذاریم توی جسممون جریان پیدا بکنه، اگر نتونیم یه فعالیتی انجام بدیم که منجر به اینکه توی موقعیتی قرار بگیریم که احساس امنیت بکنیم، اون وقت این ترس خودشو به یه شکل دیگه ای نشون میده. یکی از اون اشکالی که به شکل متداول در واقع خودش رو نشون میده اینه که میره توی کله ما، میره توی فکر ما، میره توی ذهن ما و تبدیل میشه به فکرای تکراری وسواسگونه. دیدی برخی از آدم ها میگن انقدر تو کلشون فکره که اصلا نمیتونن در واقع جلوی این فکرها رو بگیرن. این یعنی اینکه به هر حال این احساساتی که در ما بیدار میشه، این ترسی که در ما بیدار میشه، باید یه جریانی پیدا بکنه. وقتی جریان طبیعی خودش رو که درگیر شدن عضلات ارادی ما هست برای اینکه فعالیتی انجام بدیم تا اینکه به موقعیت ایمنی برسیم، وقتی این جریان طبیعی خودش رو پیدا نمیکنه، میره کانالیزه میشه توی یک مسیر دیگه. مثلا برخی از آدم ممکن کنترل خودشون رو از دست بدن، رفتارهای انفجاری، انتحاری یا به قول معروف قشقرق راه انداختن رو راه بندازن در شرایطی که به شدت هیجانی میشن یا وحشت زده میشن. یا گاهی اوقات در شکل متداولش میره توی ذهن ما و تبدیل میشه به فکرهای تکراری که خود این فکرهای تکراری میتونه در واقع اون ترس رو تشدید بکنه و حتی اگر مدتی ادامه پیدا بکنه خود اون فکرها میتونه ما رو افسرده و ناامید هم بکنه. بنابراین اینجا ما نیاز به فعالتر شدن داریم تا اینکه خود به خود این جریان اتوماتیک فکرها یا رفتارهای تکانشی فروکش کنه. به خصوص این نکته خیلی مهمه، وقتی کله شما خیلی کار میکنه، دوچار مشکل نشخوار ذهنی میشه، شما نمیتونید به شکل تعمدی جلوشو بگیرید. شما نمیتونید خودتون رو تحت فشار قرار بدید تا اینقدر فکر نکنید. باید ببینید آبشخور این قضیه چیه، عامل این قضیه چیه. تا زمانی که اون عامل رفت نشه، در واقع این کله همینجور به شکل خارج از کنترل همینجور شروع به فعالیت‌های تکراری میکنه و خودش مایه آزار میشه. خب عاملش چیه؟ عاملش ترسیه که مسیر طبیعی خودش رو پیدا نکرده. عاملش اون احساساتیه که مسیر طبیعی خودش رو پیدا نکرده.
حالا ما تو شرایطی هستیم که نمیتونیم، بعضی از ما که به خصوص اونایی که موندن توی شهرها نمیتونن یه پاسخی بدن یا نمیخوان یه پاسخی بدن که بر مبنای فرار باشه و دور شدن از اون چیزی که عامل تهدیده. اینجا باید چی کار کنیم؟ اینجا باید فعالیت هایی انجام بدیم که تو اون فعالیت ها اون ترس ما و وحشت ما تا حدودی به شکل سالمی در واقع پردازش بشه، یا به زبان ساده بخوایم بگیم تخلیه بشه. یکی از اونا پیاده رویه، یکی از اونا انجام کاریه که اون کار تمرکز زیادی رو میطلبه. یعنی اگر شما فرض کنید عادت به کارهایی دارید که مثلا یه نفر ساز میزنه، یه نفر مطالعه میکنه، یه نفر دوست داره بشینه تلویزیون تماشا کنه، یه فیلم خوب ببینه، هر چیزی که در واقع توجه ما رو بتونه به شکل عمیق‌تری درگیر بکنه، این کمک میکنه که اون ترس به جایی که بره در قالب فکرهای تکراری خودش رو تخلیه بکنه یا در قالب رفتارهایی مثل قشقرق راه انداختن، در واقع بره در یه مسیر سالمتری و تخلیه بشه. ورزش کردن، پیاده روی کردن، اون فعالیت هایی که برای هر کسی میتونه فعالیت های جذابش باشه، فعالیت های عادتوارش باشه، اینها میتونه کمک بکنه که اون ترسه در مسیر سالمتری تخلیه بشه. طبیعتا تو این شرایط با هم بودن خیلی مهمه. هر چقدر بیشتر با هم باشیم و بیشتر با هم دیگه معاشرت بکنیم، به شکل محدودی، نه به شکل وسواسگونه و تکراری و بیپایان، راجع به افکارمون، نظراتمون، احساساتمون تو این شرایط سختی که قرار گرفتیم با هم دیگه صحبت بکنیم، ولی براش یه حد بذاریم، تبدیل به وسواس نشه. و این چیزی که میگم راجع به اون افرادی که گفتم توی سانحه و حادثه بودن، راجع به اونها نیست، نه، ماهایی که در واقع هنوز اتفاقی برامون نیفتاده، حالا کسی از 10 دقیقه دیگه خودش خبر نداره، اینکه به شکل با هم باشیم و راجع به احساساتمون صحبت بکنیم، راجع به افکارمون و نظراتمون صحبت بکنیم، اصلا در کنار هم و در حضور هم باشیم، این قطعا میتونه کمک بکنه که حال و روز بهتری داشته باشیم. فکر میکنم همه اون چیزایی رو که حداقل تو این شرایط سخت میتونه یه خود بهمون کمک بکنه خدمتتون عرض کردم. اگر کسایی تحت درمانهای روانپزشکی هستن، مثلا داروهای ضد افسردگی و اینا میخورن، خیلی مهمه که این داروهاشون تو این شرایط قطع نشه. اگر دیدیم شرایطمون خارج از کنترل، کمک حرفه‌ای گرفتن، مصرف موقت دارو تحت نظر یه متخصص میتونه کمک بکنه. شاید اون داروهایی که بتونه ترس و اضطراب رو به شکل آنی بیاره پایین، اگر تجویز بشه توسط یک طبیب، برای افرادی که نمیتونن با روش‌های متداول یه مقداری در واقع تعادل ذهنی خودشون رو حفظ بکنن، میتونه مفید باشه. به هر حال امیدوارم که این شرایط سخت هر چه زودتر تموم بشه و همه هموطنامون دوباره به آرامش برگردن. میدونم هم برای اونهایی که ایران هستن خیلی سخته، برای کسایی هم که خارج از کشورن خیلی سخته. یکی از وظایفی که اونایی که تو ایران هستن و تو شهرها هستن و عزیزانی دارن که ازشون دورن، یکی از وظایفی که ما داریم اینه که هر لحظه که میتونیم از وضعیت خودمون اونها رو باخبر کنیم. باید بدونیم که ایرانیان خارج از کشورم خیلی شرایط سختی دارن. یه لحظه تصور بکنید که آدم هایی که شما دوستشون دارید و ازشون دورید و هیچ خبری ازشون ندارید و هر لحظه ممکنه اونا در شرایطی قرار گرفته باشن که یا جونشون از دست داده باشن یا زخمی شده باشن. به هر شرایط خیلی سختیه. وظیفه اخلاقی ماست که لحظه به لحظه عزیزانی که از ما دورن رو از شرایطی که توش قرار داریم اونها رو مطلع بکنیم. عرض من در اینجا تمام هست. میخوام یه صحبت مختصری هم بکنم با برخی از دوستانی که یه نگاه دیگه ای میخوان به این تجربه این روزا داشته باشن. امروز که من داشتم می آمدم سر کار، از تجربه خودم بخوام بگم،
داشتم پیاده می آمدم و از کنار این یکی از این خبرگزاری ها و شبکه های تلویزیونی داشتم رد می شدم و یه لحظه پیش خودم گفتم خب همین الان که من از اینجا دارم رد میشم ممکن الان اینجا رو بزنه. یه خورده دیگه جلوتر اومدم، یه پست بزرگ برق بود و دوباره این فکر اومد به ذهنم که مگه الان اینجا رو بزنه چی کار میخوای بکنی. یه خورده دیگه اومدم جلوتر نزدیک این سالن اجلاس سران شدم و گفتم خب اینجا هم جز اون جاییه که ممکنه بزنه و الان هر لحظه ممکنه بزنه. خلاصه توی این فکر که الان من و همه آدم هایی که الان هستن در این وضعیت جوری داریم زندگی میکنیم که هر لحظه ممکنه یا جونمون رو از دست بدیم یا به شدت زخمی بشیم و یهو زندگی 180 درجه برگرده و ما آدم ها که برای خودمون یه دنیای با ثبات قابل پیش بینی درست کردیم، زندگی ما در زندگی مدرن امروز یه زندگی به شدت قابل پیش بینیه دیگه، که این جوریه که ما زندگی رو درست کردیم ولی واقعیت زندگی اینجور نیست. بنابراین یه وجه دیگه از زندگی داره خودش رو الان تو این لحظات به ما نشون میده، یه وجهی که تو از یه لحظه دیگه خودت خبر نداری و این یک بودی از تجربه زنده بودنه که به ما نشون میده که واقعا وجودمون به یک مو بنده و اینکه چقدر میتونیم این واقعیت لرزان، غیر قابل اتکا، غیر قابل پیش بینی زندگی رو تو این لحظه ها تحمل کنیم و تاب بیاریم. یاد اون شعر مثنوی افتادم که حالا البته شعرشو دقیق یادم نیست ولی نقل به مضمون میکنم که میگه ناگهان شیری از بیشه رسید، مرد را بربود و در بیشه کشید، او چه اندیشد در این احوال، این آنچنان اندیشه ای استاد دین. قدمای ما گویی به ما توصیه کردند که واقعیت زندگی اینه، واقعیت زندگی اینه که ما انگار در دهان یه شیری هستیم که هر لحظه داره ما رو میبره که ببلعه و این هم یک سطحی از تماس با حقایق زندگی و الان تو این شرایطی که ما ایرانی ها قرار داریم یه جوری داریم در این سطح از تجربه و آگاهی داریم زندگی میکنیم و خودم گفتم چقدر میتونی این شرایط رو تاب بیاری و برای تاب آوردن این شرایط زندگی لحظه به لحظه ای مثل همون اگزیستانشیال لیوینگی که کارل راجرز ازش صحبت میکرد به چی نیاز داریم ما وقتی این وجود آسیب پذیر و تجربه درماندگی و ناتوانی رو که الان داریم حس میکنیم چجوری میتونیم تو این سطح، تو این لایه از تجربه و آگاهی زندگی بکنیم. برای همه ما که تو این شرایط قرار گرفتیم روزگار از ما میطلبه که خودمون رو برای این سطح از زندگی آماده بکنیم، سطحی که از یه لحظه دیگه آدم خبر نداره. و اون صحبت آخر رو که کردم برای دوستانی که میدونم الان خیلی ترسیدن و وحشت زدن، برای اونها نیست. اون نکاتی که راجع به نحوه مواجهه با ترس کردم اونها نکاتیه که همه ما باید بهش توجه بکنیم و اون عرایزم برای مدیریت ترس بیشتر اینجا مصداق داره. انشالله که نفس همتون گرم باشه و آرزو میکنم که هرچه زودتر همه ما به امنیت و آرامش برسیم.